Hello everyone, welcome back to another video. سلام بچه‌ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه. یونیت 15 کتاب Interchange. Let's go! Unit 15. Where were you born? کجا به دنیا آمدی؟ میخوایم دور اطراف این سوال رو توی این یونیت کار کنیم. یه جمله مجهول هستش. گرامر مجهول فعلا شما نمیخونید تا مراتب بعدی، ولی میخوایم که طریقه تشکیل جمله کجا به دنیا آمدی، من اینجا به دنیا آمدم و غیره رو از نظر گرامری توی این یونیت یاد بگیریم. Discuss family and personal history. میخوایم در مورد تاریخ شخصی و خانوادگی صحبت کنیم. History تاریخ، personal شخصی. Discuss school experiences and memories. Experiences تجربیات، memories خاطرات. میخوایم در مورد تجربیات و خاطرات مدرسه صحبت کنیم. Part 1. Snapshot. Where were they born? اینا کجا به دنیا آمدن؟ یه حالت کویزه که ما با کویزش کار نداریم. حالا هر کجا که به دنیا آمدن ما فقط به گرامرش بخوایم رسیدگی کنیم. قبل از اینکه گرامر رو بگم این دو تا سوال رو نگاه کنید. Match the people with the countries where they were born. این افراد رو با کشورهایی که درش به دنیا آمدن مچ کنید. Then check your answers. جوابا هم که طبق معمول به صورت برعکس این پایین داده شده، میتونید ببینید. What famous people were born in your country? یعنی چه افراد مشهوری توی کشور شما به دنیا آمدن؟ What do they do? چی کارن؟ کارشون چیه؟ و حالا بریم گرامر رو توضیح بریم. Where were you born? با این سوال میخوام گرامر رو شروع کنم. کجا به دنیا آمدی؟ میخوام بگی که به فرض من ایران به دنیا آمدم. I was born in Iran. شما به صورت پیشفرض باید این سوال و جوابهاشو یاد بگیرید که خیلی روی جزئیات این که born چیه و was چرا آمده و غیره نمیریم تا لول‌های بعدها که شما یاد میگیرید که جملات پسیو دقیقاً چی هستن. پس where were you born یعنی کجا به دنیا آمدی. I was born in. توجه کنید اینجا I was born in اسم شهر یک کشور اصلا کار نداریم باهاش، با اصل جمله کار داریم. I was born in و غیره. ما اینجا I رو داریم که سابجکت هستش چون در مورد خودمون داریم صحبت میکنیم. من was born. فعل to be رو بعدش داریم که ما was و were داریم که یاد گرفتیم was با ضمیرهای I, he, she و it میاد. were با you, they و we. پس میگیم I was born, you were born, they were born, we were born. سوم شخصا he was born, she was born. پس میگیم I was born in Iran, you were born in Canada, she was born in Japan, they were born in South Africa. پس خیلی راحت شما با حالت حفظی این سوال و جواب رو یاد بگیرید که where were you born کجا به دنیا آمدی. حالا میخوایم این سوال رو به یک سوم شخص بچسبونیم، بپرسیم که او کجا به دنیا آمده. Where was he born؟ حالا اسم بذاریم بگیم جان کجا به دنیا آمده. Where was John born؟ این هم که یاد گرفتید وقتی اسم میبینید شما بلافاصله باید ببینید که اون ضمیر جایگزین برای اسم چیه. اینجا جان هستش، میگیم جان کجا به دنیا آمده. جان یه فرد مذکره، میگیم Where was John born؟ بخوایم بپرسیم جان و کیت کجا به دنیا آمدن. جان و کیت اینجا جمع میشن، میشه they. پس دیگه میگیم Where were John and Kate born؟ پس فرمولش میشه where فعلای to be was and where به علاوه subject که I, you, he, she و یا اسم مثل جان، علی، غیره born. یک conversation بین ماریو and Bianca. Bianca, that's a nice name. Where were you born? Bianca, چه اسم قشنگی. That's a nice name. اسم قشنگیه. Where were you born? کجا به دنیا آمدی؟ I was born in Brazil. برزیل به دنیا آمدم. I was born in Brazil. Oh, so you weren't born in the US. پس توی آمریکا ایالات متحده به دنیا نیامدی. So you weren't منفی born in the US. Your English is really good. انگلیسیت خیلی خوبه.
Thanks. I studied English for many years. ممنونم. چندین سال انگلیسی خوندم. Did you study English in Brazil? توی برزیل انگلیسی خوندی؟ Yeah, I started when I was 7. آره، وقتی که 7 سالم بود شروع کردم. You were pretty young. خیلی سنت پایین بود. خیلی جوان بودی. Young به معنی جوان هستش. در واقع میگه اینجا خیلی سنت پایین بود. معمولاً وقتی میخوایم به سنین پایین اشاره کنیم از کلمه young استفاده میشه. young فقط برای فرد جوان 18-20 سالی نیستش. میتونیم استفاده کنیم به فرض بگیم که وقتی سنم پایین تر بود، وقتی تو فارسی در واقع میگیم وقتی کوچکتر بودم. ما این کوچیک‌تر رو معمولاً نمیایم استفاده کنیم. میگیم when I was younger. وقتی که جوان‌تر بودم. این به این معنی نیست که الان شما پیرید. وقتی که سنم پایین تر بود منظورمونه. When I was younger. وقتی که کوچکتر بودم. در واقع تو فارسی میگیم وقتی بچه بودم که یه مقدار اشتباهه. اون رو از کلمه child و kid استفاده نمی کنیم. You were pretty young. سنت پایین بود. Yes, I went to a bilingual school. آره، رفتم به یک مدرسه دو زبانه. Bilingual. دو زبانه. I had classes in English and in Portuguese. کلاس‌هایی به انگلیسی و پرتغالی داشتم. Portuguese. You were lucky to learn another language so well. میگه خیلی خوش شانس بودی که یک زبان دیگر رو خیلی خوب یاد بگیری. Do you speak a second language too? حالا بیانکا سوال میکنه. میگه تو هم یک زبان دوم صحبت میکنی؟ Well, I speak a little Italian. یه ذره ایتالیایی صحبت میکنم. پدر مادرم تو میلان به دنیا آمدن. کلمات جدیدی که توی این کانورسیشن داریم bilingual هستش. Bilingual یعنی دو زبانه. Portuguese حالت نشنالیتی و یه زبانه توی کشور پرتغال و برزیل هستش. Portuguese. و حالا به گرامر میرسیم. جدا از اون بحث I was born و غیره، ما میایم توی گرامر از کلمات was و were استفاده کنیم که گذشته فعل to be هستن. پس ما فعل to be رو داریم. to be یعنی بودن، هستن. وقتی که میخوام بگیم من هستم، او هست، هر جمله‌ای باشه، بگیم مثلا من معلم هستم، او راننده تاکسی هست، او خسته هست. ما اینها رو به عنوان عمویزار داریم اگه یادتون باشه. میگیم I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are. گذشته اینها میشه was و were. توی گذشته ما فقط 2 تا فعل to be داریم. was و were، دیگه 3 تا نداریم. توی حال میگیم am, is, are. am که فقط با I استفاده میشه. is با سوم شخص استفاده میشه. are هم با ضمیرهای مثل you, they و we. توی گذشته ما was و were داریم. was با I و سوم شخص استفاده میشه. were با بقیه ضمیرها. پس میگیم I was یعنی من بودم. You were شما بودی. He was او بود. She was او بود. اوی مؤنث. It was اون بود. We were ما بودیم. They were آنها بودن. پس ما فقط 2 تا فعل داریم برای ضمیرامون. به فرض شما میخوای بگی که من دیروز کلاس بودم. I was in the class yesterday. پس خیلی راحت برای گذشته بخوام بگین کجا بودین یا نبودین از کلمات was و were استفاده میکنید که طبیعتاً منفیشون هم یه not بعدش اضافه میکنید میشه منفی. was not, were not. مخففشون هم میشه wasn't, weren't. به سوالای گرامر اینجا دقت کنید. Were you in class yesterday? آیا دیروز توی کلاس بودی؟ Yes, I was. بله بودم. No, I wasn't. چرا از was و wasn't استفاده کرده توی جوابش؟ به خاطر اینکه با همین to be سوال شده. Were you in class yesterday? دیروز کلاس بودی؟ Yes, I was. بله بودم. یاد گرفتیم با همون فعلی که توی سوال از همون سوال میشه با همون هم جواب کوتاه بدیم. Was your first teacher American? آیا اولین معلمت آمریکایی بود؟ Yes, she was. بله بود. No, she wasn't. نه نبود.
Were your parents born in the US? آیا پدر مادرت توی آمریکا به دنیا آمدن؟ Yes, they were. No, they weren't. پس ما یک گرامر جدیدی اینجا داریم به حالت به دنیا آمدن که از کلمه born استفاده میکنیم. به جزئیاتش نمیدیم که چه کلمه ای هست و ساختار جمله دقیقاً چی هستش. به صورت حفظوار فعلا شما یاد میگیرید که I was born، من به دنیا آمدم in، حالا اسم یک مکانی رو مینویسید. این was بر اساس این ضمیر تغییر میکنه. اگه you باشه میشه where، اگه we باشه میشه where. You were born, they were born. تمرینی که اینجا داریم جاهای خالی رو باید با فعل to be مناسب پر کنیم که 2 تا بیشتر نیستن. was و were. شما باید ببینید که ضمیر اون جمله چیه. My family and I، یعنی خانوادم و من. پس جمع میشه we، ما. We were all born in Brazil. همه ما توی برزیل به دنیا آمدیم. جمله بعدی we، دوباره we اومده. ما. weren't، wasn't نمیشه. was ببینید فقط با I، he، she و it میشه. تمام. We weren't born in the US. ما توی آمریکا به دنیا نیامدیم. I was born in the city of Recife. And my brother، برادرم که ضمیر جایگزینش چی میشه؟ He، my brother was born there too. برادر منم اونجا به دنیا آمده. My parents، جمع. My parents weren't born in Recife. They were born in Rio de Janeiro. In Rio, my father was، پدرم ضمیر جایگزینش چیه؟ He. My father was a teacher and my mother was an engineer. They have their own business in Recife now. تو پارت بی این عکس رو دارید به علاوه 8 سوال. این عکس برای دیروزه و سوالا که از شما پرسیده میشه شما باید بهش جواب برید. به فرض was Tessa on time for class yesterday؟ آیا تسا سر وقت بود دیروز برای کلاس؟ جوابش اینجا پایین داره ببینید. نشه no she wasn't. نه نبود. She was late. دیر کرده. همه سر کلاس نشستن، دیر رسیده. سوال بعدی was it English class؟ آیا کلاس انگلیسی بوده؟ Was it English class؟ و شما باید بر اساس اینکه چیزی که میبینید توی عکس بهش جواب بدید که طبیعتا میبینید که اینجا کلا داره شیمی تدریس میکنه. پس میخوام بگیم که نه انگلیسی نبود. میگیم no it wasn't. این میشه جواب کوتاهمون. پس سوالمون چیه؟ Was it English class؟ آیا کلاس انگلیسی بود؟ نه نبود. جواب کوتاه no it wasn't. جواب بلند بخوایم بدیم بگیم که شیمی بود. چی میشه؟ It was chemistry class. Chemistry. شیمی. Number 3. Was it a sunny day? Sunny آفتابی. Was it a sunny day? آیا روز آفتابی بود؟ که طبیعتا نبود. می نویسیم no, it wasn't. میخوایم بگیم که بارونی بود. It was rainy. بقیه سوالا رو میخونم، ترجمه‌شو سریع بهتون میگم، خودتون میتونید به عنوان تمرین برای خودتون انجام بدید. Was it 10 o'clock؟ ساعت 10 بود. Was Mr. Walker very angry؟ آیا آقای واکر خیلی عصبانی بود معلمشون؟ Angry، عصبانی. Were Alyssa and Jacob late to class؟ آیا الیسا و جیکوب دیر کرده بودن این 2 نفر به کلاس؟ Were they at the board؟ آیا پای تخته بودن؟ Were the windows open؟ آیا پنجره باز بودن؟ پس شما عکس رو میبینید و به سوالات جواب میدید. توجه کنید اگر از اسم استفاده کرده به فرض سوال آخر گفته Were the windows open؟ آیا پنجره ها باز بودن؟ شما بخواه بگید که نه نبودن. چیا نبودن؟ پنجره ها دیگه. ما دیگه نمیایم پنجره رو دوباره تکرار کنیم بگیم No the windows weren't. یاد گرفتیم که توی جواب از ضمیر جایگزین اسم استفاده کنیم. پس ضمیر جایگزین the windows چی میشه؟ They. No, they weren't. They برمیگرده به windows. همین فرم رو باید برای همه سوالا به کار ببرید. Part 4. Pronunciation. Negative contractions. اینجا در مورد تلفظ مخفف‌های منفی صحبت کرده که میگه کلماتی مثل aren't, don't, weren't, can't یک سیلابلی تلفظ میشن. دوتاش نمی کنیم. نمیگیم aren't, weren't. بگیم aren't,
weren't, don't, can't. برخلاف اون اینا دو سیلابلی هن. isn't, isn't, doesn't, wasn't, didn't. باز هم تکرار میکنم، خیلی حساسیت به این نشونالی. تو این لول شما هر جوری که تونستید اینا رو تلفظ کنید کاملا اوکیه. فعلا روی پرونانسیشن، حالتی که استرس میگیرن، خیلی حساسیت نشونالی. تمام اینا توسط فیلم نگاه کردن، گوش دادن، همه اینا بهتر میشه. من جملاتی که پایین داره یک بار میخونم. They didn't like the comedy movie because it wasn't funny. اونا فیلم کمدی رو دوست نداشتن به خاطر اینکه اصلاً بامزه نبود. I don't like coffee and she doesn't like tea. من قهوه دوست ندارم و اون هم چای دوست نداره. This isn't my book. این کتاب من نیست. I can't read French. من فرانسوی نمیتونم بخونم. They weren't in class yesterday. اونا دیروز تو کلاس نبودن. And they aren't in class today. و امروز هم توی کلاس نیستن. پس یک بار تلفظ میکنم. شما اصلا one syllable, two syllables شو نبینید. کلا اینا رو حذف کنید. من یک بار تلفظ میکنم و از این پارت عبور میکنیم. Aren't, aren't, don't, don't, weren't, weren't, can't, can't, isn't, isn't, doesn't, doesn't, wasn't, wasn't, didn't, didn't. اینجا یه تمرین گفته write 4 sentences with negative contractions. 4 تا جمله با مخفف‌های منفی بنویسید. با همینا که هستن میتونید جمله بنویسید با can't, don't, aren't, weren't, didn't. همه اینا رو ما گرامراشو یاد گرفتیم. میتونید 4 تا جمله بنویسید و برای خودتون اینا رو بخونید. یه کانورسیشن دیگه ادامه همون کانورسیشنی که ما پارت دوم خوندیم بین بیانکا و ماریو. So Mario, where did you grow up? کجا بزرگ شدی؟ I grew up in New York. تو نیویورک بزرگ شدم. Grow up, رشد کردن، بزرگ شدن. Were you born there? آیا اونجا به دنیا آمدی؟ Yeah, I was born in Brooklyn. آره، توی بروکلین به دنیا آمدم. And when did you come to Los Angeles? کی اومدی لس آنجلس؟ When did you come to Los Angeles? Come یعنی آمدن. In 2008. سال 2008. How old were you then? اون موقع چند سالت بود؟ Then اینجا به معنای اون موقع هستش. توجه کنید then یک جاهایی به معنای اون موقع میده. How old were you then? اون موقع چند سالت بود؟ I was 18. 18 سالم بود. I went to college here. اینجا به دانشگاه رفتم. Oh, what was your major? رشته چی بود؟ Major اینجا به معنای رشته تحصیلی هستش. Oh, what was your major? رشته چی بود؟ Photography, عکاسی, photography. I was a photographer for 5 years after college. 5 سال بعد از دانشگاه یک عکاس بودم. Really? جداً? Why did you become a hairstylist? چرا آرایشگر شدی؟ Hairstylist. Because I needed the money. به خاطر اینکه به پول احتیاج داشتم. Needed. گذشته need هستش. یه فعل با قاعده. ایدی گرفته. And I love it. و عاشقشم. So what do you think? چی فکر میکنی؟ Well, کلمات جدیدی که اینجا یاد گرفتیم grow up به معنای بزرگ شدن، رشد کردن. Then توی یک سری از سوالات و جملات به معنای اون وقت هستش. Major رشته تحصیلی. Photographer عکاس. Photography عکاسی. Hairstylist آرایشگر موهای زنان. Hairstylist کسی که روی موهای زنها کار میکنه. برای کسی که روی موهای مردا کار میکنه بهش میگن barber. B-A-R-B-E-R. توی گرامر پارت 6 ما WH question اضافه میکنیم به گرامری که توی این یونیت و یونیت گذشته یاد گرفتیم. اولین پارتی که اینجا میبینید گذشته هستش. ما یاد گرفتیم که برای گذشته از
did برای سوال کردن استفاده میکنیم و دوباره یادآوری میکنم ما توی سوال و جوابای منفی فعل رو به گذشته نمیبریم و اون به خاطر وجود did در سوال و جمله منفی هستش. توی جملات مثبت فقط فعل گذشته میره. سوالی که اینجا نوشته Where did you grow up؟ Where یعنی کجا؟ پس ما یک سری WH question داریم اینجا که قبلا یاد گرفتیمشون و اینکه باید یاد بگیرید WH question همیشه قبل از do و did میاد. فرقی نمیکنه سوالمون حال باشه و یا آینده باشه، ما WH question رو قبل از do و does میاریم، did میاریم. اینجا از do و does صحبت نشده، فقط did هستش، پس ما تمامی WH question رو میذاریم قبل از did. Where did you? What did you? Who did you? When did you? Why did you? Which did you? هر چی WH question باشه قبل از did میاد. و ما طبیعتاً باید به اون WH question جواب بدیم. Where did you grow up? کجا بزرگ شدی؟ پس کجا رو باید به جواب بدیم که اون مکان کجا بوده. I grew up in New York. در نیویورک به دنیا آمدم. What did your father do there? پدرت اونجا چی کار میکرد؟ He worked in a department store. توی مرکز خرید کار میکرد. He worked. When did you come to Los Angeles? کی به لس آنجلس اومدی؟ I came to Los Angeles in 2008. Why did you become a hairstylist? چرا آرایشگر موهای زنها شدی؟ Because I needed the money. به خاطر اینکه به پولش احتیاج داشتم. پس فعلایی که اینجا استفاده شدن grew up, worked, came, needed. دو تا فعل بیقاعده داریم و دو تا فعل با قاعده. grew up و came فعلای بیقاعدن، worked و needed فعلای با قاعده هستن که ایدی گرفتن. و توجه کنید worked, needed, worked, needed. یونیت قبلا یاد گرفتیم که ایدی که وقتی میگیره یا تلفظ ما به صورت ت میشه یا د یا اد. needed, worked. و سوال where were you born هم که با هم دیگه یاد گرفتیم. where were you born؟ کجا به دنیا آمدی؟ I was born in Brooklyn. ضمیر فعل to be was where born. When were you born؟ کی به دنیا آمدی؟ I was born in 1990. سال 1990 به دنیا آمدم. How old were you in 2008؟ سال 2008 چند سالت بود؟ How old WH question were you؟ I was 18. What was your major in college؟ Major was رشته‌ت توی دانشگاه چی بود؟ Photography. I was a photographer for 5 years. تمرین پارت A ما 6 تا سوال داریم که باید جوابهاش رو از سمت راست پیدا کنیم و مچ کنیم. اولی رو انجام داده. Where were you born؟ کجا به دنیا آمدی؟ E. In Kyoto, Japan. پس تنها جوابی که به شماره 1 میخوره E هستش. طبق روال ویدیو رو پاس کنید، شماره 2 تا شماره 6 رو انجام برید. Let's go. Number 2. Where did you grow up? کجا بزرگ شدی؟ D. I grew up in Tokyo. How was your first day of school? روز اول مدرسه چطور بود؟ It was a little scary. یه ذره ترسناک بود. Number 4. Who was your best friend in school? بهترین دوستت، صمیمیترین دوستت توی مدرسه کی بود؟ His name was Akio. Number 5. What was he like? چطور آدمی بودش؟ He was really friendly. Number 6. Why did you take this class? I wanted to improve my English. میخواستم انگلیسیم رو بهتر کنم. Improve یعنی بهتر کردن، تقویت کردن، بهبود دادن. I wanted to improve my English. توی پارت C میرسیم به سالها. توی سالهای میلادی ما 3 تا حالت داریم. 3 تا حالت خیلی واضح. سالهای قبل از 2000، خود 2000 و بعد از 2000. اینجوری بهتون بگم. قبل از 2000 رو ما 2 تا میخونیم. اگر سالمون باشه 1994 میگیم 1994.
دیگه حالت فارسی نمیگیم 1900 و اینا نداریم. دونه دونه میگیم 1994. اگر سالمون 1918 باشه میگیم 1918. پس دوتا خونده میشن. 1920. 1932. خود سال 2000 رو داریم که 2000 خونده میشه 2000 و بعد از 2000 ما 2 تا گزینه داریم، یا اینکه 2 تا بخونیم یا کلاً بخونیم. شما میتونید کلاً بخونید، بگید که مثلا به فرض 2011 میشه 2011. 2021 2021. یا میتونید 2 تا بخونید 2011 2021. پس بالای 2000 رو شما میتونید 2 تا بخونید. و اینکه توی قرنها اگر بخوایم بگید، به فرض بگین سال 1900. سال 1900 دیگه ما نمیگیم 1900 بگیم 2 تا 0. میگیم 1900. 19 تا 100. 1900 که میشه 1900. بخوام بگیم سال 1200 چی میگیم؟ میگیم 12 تا 100. 1200. به کتاب نگاه کنید. 1900 سال 1900. 1906. ما قبلا یاد گرفتیم که به 0 میگیم O. 1906. معمولا توی سالها از کلمه 0 استفاده نمیشه، میگیم O. 1906. 1995. 2000. 2007. 2015. این رو به صورت معمول گفته 2007. 2007. ما اگر خواستیم اینو دوتایی بگیم چی میگیم؟ میگیم 2007. 2007. سوالایی که اینجا نوشته رو میتونید در قالب کامنت برای من بدید. Where were you born? When was your father born? When was your mother born? When did you turn 13? Turn اینجا یعنی شدن. کی 13 سالت شد؟ When did you start high school? When did you begin to study English? توی پارت لیسنینگ باید به 4 نفر گوش بدید و بنویسید تو مرحله اول چه سالی به دنیا آمدن و تو پارت بی کجا بزرگ شدن. Melissa was born in سال رو بنویسید. Melissa grew up in اون مکان رو اینجا بنویسید. Part 8 Word Power School Days روزهای مدرسه. ما 3 تا کاتگوری اینجا داریم. School Days Classes کلاس ها. Types of Schools انواع مدارس. Places مکان ها. ما کلماتی که میخونیم اینجا پرونانسیشنش یاد میگیریم و معناش یاد میگیریم و شما باید خودتون اینها رو کاتگورایز کنید. توی کاتگوری خودش بنویسید. کلمه اول Auditorium سالن نمایش. Auditorium. Cafeteria. Cafeteria. College. College. Computer lab. Computer lab. کارگاه کامپیوتر. Elementary school. Elementary school. مدرسه ابتدایی. Geography. Geography. جغرافی. جغرافیا. High school. High school. مدرسه متوسطه. History. History. تاریخ. Library. Library. کتابخانه. Middle school. Middle school. مدرسه راهنمایی. Physical education. Physical education. تربیت بدنی. Science. Science. علوم. سوالاتی که پایین نوشته رو میتونید راحت بهش جواب بدید. فقط معناش رو باید بدونید. What classes did you take? چه کلاسایی برداشتید؟ قبلا یاد گرفتیم که از فعل take استفاده میکنیم. کلاس برداشتن، یک کلاسی رو ثبت نام کردن. What was your favorite class? Why? What classes didn't you like? چه کلاسایی رو دوست نداشتید؟ Why not? چرا نه؟
Who was your best friend? Who was your favorite teacher? Why? Where did you spend your free time? Why? What was a typical day of school like? یعنی یک روز معمولی مدرسه چطوری بود؟ What didn't you like about school? در مورد مدرسه چه چیزی رو دوست نداشتی؟ Part is speaking. Can you remember? میتونی به یاد بیاری؟ Remember به یاد آوردن. How often do you have English class? چند وقت یه بار کلاس انگلیسی داری؟ What do you remember from your last class? از آخرین کلاستون چی یادتون میاد؟ سوالایی که اینجا پرسیده تماماً برای گذشته هستش. اگه کلاس انگلیسی میرید که گروهیه میتونید بهش جواب بدید. Who was in class? کی کلاس بود؟ سر کلاس بود. Who wasn't there? چه کسی نبود؟ Who was late that day? Who was very tired? What color were your teacher's shoes? کفشای معلمتون چه رنگی بودن؟ What were your teacher's first words? اولین کلمات معلمتون چی بود؟ Did all the students bring their books? همه دانش آموزا کتاباشون آوردن؟ What did you learn? چی یاد گرفتین؟ What did you do after class? بعد از کلاس چی کار کردین؟ Part 11. Reading. The story of a third culture kid. داستان یک بچه فرهنگ سومی که ما باید ریدینگ رو بخونیم و بفهمیم که فرهنگ سومی یعنی چی. Culture یک کلمه جدید یاد میگیریم. Culture به معنی فرهنگ. Tommy was born in Colombo, the largest city in the island country of Sri Lanka. تامی توی کلمبو به دنیا آمد. بزرگترین شهر در کشور جزیره‌ای سریلانکا. The streets of Colombo were busy. خیابان‌های کلمبو خیلی شلوغ بودن. And Tommy loved the colors, sights and smells. و تامی عاشق رنگ‌ها بود، نماها و بوها. sight نما چیزی که می‌بینیم. He played on sandy beaches with his friends. توی سواحل شنی با دوستاش بازی می‌کرد. sandy شنی، sand شن. He spoke Sinhalese with his friends and family and learned English at school. با دوستاش و خانواده‌اش سینهالیز صحبت می‌کرد. سینهالیز زبان کشور سریلانکا. And learned English at school و در مدرسه انگلیسی یاد گرفت. He loved visiting the neighborhood markets with his family. عاشق این بود که به بازارهای محله بره با خانواده‌اش. To buy fresh fruits and vegetables. تا میوه تازه و سبزی بخره. Typical Sri Lankan dishes made with coconut and rice were some of his favorite foods. Typical یعنی معمولی. dish یعنی غذا. غذاهای معمولی سریلانکایی درست شده با نارگیل و برنج از مورد علاقه هاش بودن. When he was 6, وقتی که 6 سالش بود, Tommy moved with his parents to a small town near New York City. تامی با خانواده‌اش نقل مکان کردن به یک شهر کوچیک نزدیک به نیویورک. His parents both had new jobs there. هر دو والدینش اونجا شغلای جدید داشتن. For Tommy, life in his new town was a big surprise. برای تامی زندگیش توی این شهر جدید یک سورپرایز بزرگ بود. Everything was different. همه چی متفاوت بود. The streets were quieter and less colorful. خیابونها خیلی آرومتر و خلوت‌تر و کمرنگتر بودن. The grocery stores sold so many different types of fruits, vegetables, cheeses and cereals. یعنی سوپرمارکت‌ها یا بقالی‌ها کلی انواع مختلف میوه، سبزی، پنیر و سیریال می‌فروختن.
There were so many restaurants in his new town. یعنی توی شهر جدیدش کلی رستوران وجود داشت. He tried Italian food, Chinese food, Greek food and Mexican food. غذای ایتالیایی امتحان کرد، غذای چینی، غذای یونانی و غذای مکزیکی. The weather was different too. آب و هوا هم متفاوت بود. Tommy saw snow for the very first time. تامی برای اولین بار برف رو دید. Looking back, Tommy remembers learning that the culture in the United States was different from the culture in Sri Lanka. الان که داره بهش فکر میکنه، looking back یه اصطلاحه، میگه الان که داره به یادش میاره، Tommy remembers learning that the culture in the United States was different. تامی یادش میاد که یاد گرفت فرهنگ آمریکایی از فرهنگ سریلانکا خیلی فرق میکنه. No better, not worse. بهتر نیست، بدتر نیست. Just different. فقط متفاوته. Tommy learned new things every day. هر روز چیزای جدید یاد گرفت. He learned Spanish in school. توی مدرسه اسپانیایی یاد گرفت. He also learned ways that people in the US communicate with each other. و همچنین راههایی رو که مردم توی ایالات متحده با همدیگه ارتباط برقرار میکنن رو یاد گرفت. Tommy remembers everyone saying, How are you doing? تامی یادش میاد که همه میگفتن How are you doing? چطوری؟ But it wasn't a question. ولی سوال نبود. It was like saying hi. مثل این بود که میگفتن سلام. Tommy was a third culture kid. تامی یک بچه فرهنگ سومی بود. That means he was raised in a different country than his parents. این به این معناست که او در یک کشور متفاوت از کشور پدر مادرش بزرگ شد. Many third culture kids believe that they are lucky. خیلی از بچه‌های فرهنگ سومی باور دارن که اونا خوششانسن. They know and understand more than one culture. اونا میدونن و متوجه میشن بیشتر از یک فرهنگ. Tommy went to college in Los Angeles and studied languages. تامی توی لس آنجلس به دانشگاه رفت و زبان خوند. Now he works for a big charity that helps children around the world get a good education. و حالا او در یک خیریه کار میکنه و کمک میکنه که بچه‌های دور دنیا تحصیلات خوب داشته باشن. Sometimes it's hard to learn a whole new way of life. بعضی اوقات سخته که یک جور جدیدی از زندگی رو یاد بگیریم. But Tommy says it's the best thing that ever happened. ولی تامی میگه که این بهترین چیزیه که اتفاق افتاده براش. He called Sri Lanka home and the US home too. سریلانکا رو خونه میدونست و همچنین ایالات متحده رو. کلماتی که پارت اول داشتیم sandy یعنی شنی، neighborhood محله، typical معمولی، coconut نارگیل، colorful رنگارنگ، Greek یونانی، communicate ارتباط برقرار کردن، raise رشد دادن، بزرگ کردن، تربیت کردن، charity خیریه. این هم از یونیت 15. Make sure you like the video and subscribe to my channel. If you have any questions, you can write them down in the comments. Thank you very much, guys, and I'll catch you in the next one. Good luck.